این را بدانید که کسانی به نام ملا ساحری می کنند و کسانی به نام دعا سحر می کنند و این نام را تغییر دادن ماهیت را عوض نمی کنه. هیچ کس تو دنیا نمیاد بگه که ایها الناس من ساحرم. خب میگه من ملام. در بین مسلمان ها که نمیشه نام ساحر رو کسی رو خودش بذاره. میاد میگه من ملا هستم، به عنوان ملا میاد و نمیگه من سحر میکنم، میگه من دعا میدم. دعا میدی چیه؟ دعا میدی یعنی چی؟ دعا میدی از الله بترسید. هیچ چیزی ارزش این رو نداره که آدم جهنمی بشه. زندگی مردم از هم میپاشن. الان که دیگه دنیای مجازی هم پیدا شده، خیلی از این ساحران تو دنیای مجازی رسما شماره تلفن پخش کردن. اللهم صل على محمد و آل محمد حبیب الله. اللهم صل على محمد و آل محمد حبیب الله.